سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ هاشمی هستم، از ایران تماس میگیرم جناب انصاری. آقای هاشمی از ایران، بفرمایید. خیلی خوشحال شدم که صداتون رو شنیدم. چندین هفته است دارم تماس میگیرم، بالاخره موفق شدم صداتون رو بشنوم. زنده باشید آقا هاشمی. عرض خدمت شما که من یک شیعه هدایت شده هستم. الله به حمدالله. الحمدلله. الحمدلله. در مورد موضوع برنامه‌تون یه عرضی داشتم. بله. من به مدت 3 سال توی حوزه علمیه درس خوندم متاسفانه، و بعد از 3 سال به حمدالله با این دروغ هایی که اینا گفتن حقیقت اسلام برای من روشن شد و به واقع اون دین رافضه‌گری رو ترک کردم. الحمدلله. الحمدلله. البته اینم بگم از اون قش آدمایی نبودم که از روی استیصال وارد حوزه بشم. من فوق لیسانس دارم و برای اینکه واقعا حقیقت دین رو پیدا بکنم وارد حوزه شدم و باور نمی‌کنید که چقدر توی حوزه روی مغز این بندگان خدایی که دارن اونجا عرض خدمتتون تحصیل میکنن کار میکنن. یعنی واقعا شستشوی مغزی میدن اونجا جناب انصاری. الان وقت برنامه کوتاه میدونم، نمیتونم زیاد در مورد این قضیه بحث بکنم. فقط بهتون میگم من توی 3 سال بیش از 400 مورد عرض خدمت شما تناقض بین سخنا و مطالب و کتابای این آقایون و متن صریح قرآن در آورده. الله المستعان. کار به جای رسید که رئیس حوزه من گفت اگه سید نبودی آتیشت می‌زدم. الله به حمدالله خدای سبحانه تعالی حافظ همه ما بوده و هست و خواهد بود. ان شاء الله ریشه‌شون هر چه سریعتر زده بشه. آمین. در ایران، در خاورمیانه و ان شاء الله هر چه سریعتر در یمن. آمین. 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 تشکر آقای هاشمی، برادر بزرگوار. خوشحال شدیم. خدا نگهدار شما. یا الله. خدا نگهدار. خدا نگهدارتون.